نداء الحق صوت قد شجاني وبلغني الحقيقة والأماني وكان لي السبيل إلى المعالي ونورا للهداية والبيان. الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولقد آتينا موسى الكتاب فاختلف فيه. این جواب یک اشکال دیگه هست، جواب یک سوال دیگه. ببین چندین سوال، چندین اشکال، چندین اعتراض بر قرآن بود. یکی همین که شما خواندید چرا قرآن به زبانی دیگه نیست. یکی دیگر از اعتراضات و اشکالات این بود که چرا قرآن یک باره نازل نمیشه؟ چرا یک باره نازل نمیشه؟ جملتا واحده نازل نمیشه؟ جملتا واحده یک بار نازل بشه، هی آیه آیه دو آیه نازل میشه. مثل کتاب موسی چرا نیست؟ تورات را موسی علیه السلام رفت 40 شب اعتکاف کرد، یک بار تحویل گرفت. الله عزوجل می فرماید شما همه معاندین و مخالفین و اهل ضد و عناد مثل همید، مگر موسی که کتابش یک بار نازل شد بنی اسرائیل قبول کردند، تسلیم شدند، اونا هم همینطور مثل شما بهانه آوردند. ما اگر یک بار نازل بکنیم هم شما بهانه می آورید. گرچه در نزول تدریجی قرآن مجید حکمت ها هست، فواید و منافع بیشماری هست که جایش در اصول است، اینجا نیست. لذا الله می فرماید ولقد آتینا موسی الکتاب فاختلف فیه. همانا ما دادیم به موسی کتاب را، یعنی یک بار جملتا واحده دادیم. اونجا هم اختلاف شد در آن، گروهی ایمان آورد، گروهی ایمان نیاورد، گروهی گفت ما عمل می کنیم، گروهی گفت ما نمی توانیم. بس اینا همه بهانه هست، اینا همه دروغه. شما نمیخواید ایمان بیاورید. خب اشکال دیگر، سوال دیگر، اگر واقعا ما داریم بهانه تراشی میکنیم، ایمان نمی آوریم، چرا خب عذاب خدا نمیاد؟ همیشه مشرکین میگفتند، عجله داشتند، متى هذا الوعد؟ این وعده عذاب کی هست اگر راست میگی؟ متى هذا الوعد ان کنتم صادقین. پس چرا عذاب نمیاد؟ الله عزوجل اینجا جواب میده، میفرماید که عذاب مدتی دارد، زمانی دارد، قبل از اون موعدش نمیاد. ولولا کلمة سبقت من ربک، اگر کلمه ای که سبقت کرده از سوی ربت، یعنی از سوی رب اون کلمه گفته شده، اون چیه کلمه؟ زمان عذاب است. خدا تعیین کرده که عذاب کی هست. اگر اون تعیین الهی نبود، اگر اون کلمه از جانب رب نبود، لقضی بینهم، فیصله می شد بینشان. اما الله فیصله کرده، الله قبلا تعیین فرموده که عذاب کی خواهد بود. و انهم لفی شک منه مریب. با وجود این تا حال هم اینها در شک هستند در رابطه با قرآن مجید، مریب، سرگردان. لذا الله عزوجل در آخر که آخر نیست، در ادامه مجده میده. الله عزوجل می فرماید من عمل صالحا
فلنفسی. هر کسی عمل صالح انجام بده بشارت است به نفع خودش. و من اساء فعلیها، تخویف. هر کسی که بد کند هم بر علیه خودش، به ضرر خودش. و ما ربک بظلام للعبید، پروردگار تو ذره ظلم نمی کند برای بندگان، نسبت به بندگانش هرگز ظلم نمی کند. خب پس خدای عزوجل فرمود که اون موعد عذاب پیش خداست، زمان عذاب پیش خداست. اصل دارالعذاب و جای عذاب قیامت است، جهنم است، دار آخرت است، اشاره به اون هست. خب حال اون زمانش کی هست؟ کی هست؟ الله می فرماید علم عذاب با ما هست، با کسی دیگه نیست. علمش پیش ماست، ما میدانیم. نه تنها زمان عذاب و زمان قیامت را میدانیم، از بقیه موارد جزئیات را تک تک را ما میدانیم. این ضمن این که جواب سؤال اونهاست، یکی دیگر از دلائل توحید است، دلیل سوم است. قبلا من خدمت شما عرض کردم که برای الوهیت یکی از لوازم الوهیت علم غیب است. یعنی کسی میتونه اله قرار بگیرد، کسی میتونه معبود قرار بگیرد که از حال عابدین خبر داشته باشد، علم غیب بلد باشد، از همه جزئیات و کلیات بداند. و این خاصه الله است، غیر از الله کسی نمیداند. بس وقتی که فقط خاصه الله است، باید فقط الله به عنوان معبود و اله انتخاب بشه، غیر از الله کسی نباید معبود قرار داده بشه، چون علم ندارد، از حال فریاد زنندگان خبر ندارد. الله می فرماید الیه یرد علم الساعه، الان خواص علمی الهی، فقط و فقط به سوی او برگردانده میشه علم قیامت، یعنی علم قیامت پیش اوست. و ما تخرج من ثمرات من اکمامها، خاصه دوم، هیچ نوع میوه از میوه ها خارج نمیشه از غلافش، از خوشه‌اش. و ما تحمل من انثى، خاصه سوم، هیچ مؤنثی، هیچ ماده حمل نمی کند، اون چه که حمل می کند در شکمش حملش نمی کند. ولا تضع الا بعلمه، و همچنین هیچ مؤنثی، هیچ ماده وضع حمل نمی کند الا بعلمه. این متعلق به هر ستا است، یعنی میوه خارج نمیشه مگر به علم الله. الله میدونه که کی این میوه از غلافش خارج میشه، میوه درست میشه. الله میداند که این ماده چه انسان باشد چه حیوان چی در شکم دارد. الله میداند که کی وضع حمل میکند. یعنی همه جزئیات را، جزئیاتی که مربوط به عالمند، جزئیاتی که مربوط به شما انسان ها هستند، مربوط به حیوانات هستند، مربوط به باغ ها هستند، مربوط به رزق و روزی شما هستند، نسبت به شما و حواشی شما الله فقط علمش را دارد. خب بعد از دلیل بازم نوبت به چی میرسد؟ تخویف. اگر این دلائل را قبول نکنی روز سختی برای در پیشه. و یوم ینادیهم این شرکایی، تخویف اخروی، روزی که الله این مشرکین را میخواند، اونها را صدا میزند ای مشرکان کجا هستند شرکای من؟ بنویسید به زعم شما، اونایی که شما به زعم خودتون شریک من میدانستید کجا هستند؟ اما اونها چی میگن؟ قالوا آذناک، خدایا ما داریم بهت میگیم، آذناک ای نقول لک، یا معنیش هست ما اعلام میکنیم، داریم اعلام میکنیم، داریم میگیم ما منا من شهید، هیچ یک از میان ما گواه نیست. گواه نیست یعنی چه؟ یعنی مدعی این عقیده نیست. اونجا دیگه
همه موحد شدند، همه توبه کردند، اما جایش نیست. اونجا متوجه شدند که هیچ کس شریک خدا نیست. لذا میگن خدایا ما اعلام میکنیم، ما میگیم، اقرار میکنیم، ما منا من شهید، از میان ما هیچ کسی وجود ندارد که گواهی بدهد که تو شریک داری. شما که میگه این شرکایی، شما شریک ندارید. خب اینه تو دنیا اعلام میکردی. لذا در میدان محشر اعلام میکنه. لذا الله میفرماید که قالوا آذناک ما منا من شهید. ما میگیم، اعلام میکنیم، اقرار میکنیم که از میان ما، در میان ما، درون ما نیست هیچ شهیدی، هیچ گواهی که گواهی بدهد برای خدایی خدای دیگر. و ضل عنهم ما كانوا يدعون من قبل. الله میفرماید اونجا دیگه گم شد. و ضل عنهم، از آنان گم شد، یعنی ضل عن نصرتهم، به کمکشون نیامدند، از کمک کردن به اونها غایب شدند. نفی شفاعت قهری هم است. کی غایب شد؟ کی گم شد؟ ما كانوا يدعون من قبل، آن خدایان باطل و آن آلهه باطلی که آنها را فریاد میزدند. من قبل از این بنویسید در دنیا. در دنیا که اونها را فریاد میزدند و شریک خدا قرار میدادند، دیگه اونجا چی شدند؟ گم شدند. و ظنوا ما لهم من محیص. اینجا هم ظن مثل صبح خواندیم، به معنی چی هست؟ یقین است. یقین میکنند که نیست برای اونها من محیص، یعنی هیچ نوع مفر. محیص یعنی جای فرار، خلاصی، رهایی، نجات. یقین میکنند که الان دیگه نجاتی نیست، مفری نیست، جای فراری نیست. لا يسأم الانسان من دعاء الخیر. باز هم سرزنش، زجر، توبیخ. الله می فرماید انسان خسته نمیشه. مراد از انسان الف لام عهد است، انسان کافر. یعنی کافر خسته نمیشه من دعاء الخیر، از طلب خیر. هی میخواد که پیشرفت بکنه، هی میخواد به پیش بره، بیشتر داشته باشه. اما در همین تکاپو هست که و ان مسه الشر فیئوس قنوط. اگر بهش آسیبی برسد، ضرر و زیانی متوجهش بشه، این انسان که قبلا مشتاق بود، علاقمند بود، فیئوس، مایوس میشه. قنوط، ناامید میشه. ناامید و مایوس هر دو یکی هستند، اما یک فرق دارن. یئوسون پایینش بنویس قلبا، قنوتون بنویس ظاهرا. یعنی این یأس قلبش را هم، دلش را، درونش را هم میگیرد و اعضا و جوارحش، ظاهرش هم نشون میده که انسان دل شکسته است، ناامید است. اما ولئن اذقناه رحمتا منا، بازم مرض انسان، بازم زجر و توبیخ بر انسان مشرک و کافر. اگر ما بچشانیم به همین انسان رحمتی از جانب خودمان، من بعد ضراء مسته، بعد از ضرر و آسیبی که به او رسیده، قبلا ورشکست بود الان حالش خوب بشه، قبلا مریض بود الان شفایاب بشه، قبلا نداشت الان همه چیز داره. اگر حالش توپ بشه، خوب بشه، میگه لیقولن هذا لی، میگه این برای من، این علام للاستحقاق، یعنی من واقعا لایق این جایگاه هستم. قبلا مثلا گداه بود الان شد شاه، تو دلش میگه من لایق همین جایگاه بودم، من باید به همین جا میرسیدم. و بعد مثل قارون میگه که اینها همه به خاطر زرنگی من، به خاطر مهارت من، به خاطر عرض کنم که هنرهای من بودند. لذا الله عز و جل می فرماید چنان این انسان
مست و مغرور میشه که میگه و ما اظن الساعة قائمتا، حتی قیامت را انکار میکنه، میگه من فکر نمی کنم که قیامت قائم بشه. ولئن رجعت الى ربی، این امراضی هست که عموما انسان ها دارند. خدای عزوجل از این ناراضی است از انسان ها، به خاطر این دیدگاه ها که انسان شرایطش را نگاه میکنند، شرایطش کج باشه ناامیده، شرایطش خوب باشه مغروره. ولئن رجعت الى ربی، اگر من برگردانده بشوم به سوی ربم، ان لی عنده للحسنى، همانا برای من نزد پروردگار حسنا هست، یعنی نعمتهای خوب هست، همونطور که در دنیا من به این جایگاه رسیدم. پس ببینید این صفت انسان کافر است. عرض کردم مراد از انسان کافره، اما انسان مؤمن برعکس اینه. اگر شرایطش بد باشه، رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمود امر مؤمن عجیبه، اگر شرایطش بد باشه شکرگزار است، صبر میکنه. شرایطش وخیم باشه صبر میکنه، بهش اجر میرسه. اگر شرایطش خوب باشه شکر میکنه، هم بهش اجر میرسه. در هر دو صورت یا صابر است یا شاکر، در هر دو صورت متوجه الله است، در هیچ صورتی از الله غافل نیست. اگر در مصیبت، در پریشانی، صبر و تحمل و توجهش به سوی الله. اگر همه چیز داره خوشه، بازم شاکر، شکرگزار، متوجه الله. اما کافر در هر دو صورت برعکسه. لذا الله می فرماید این انسان چی برایش انتظار میکشه؟ چه چیزی انتظار این را دارد؟ فلننبئن الذين كفروا بما عملوا، حتما ما خبر میدهیم کسانی را که کفر کردند، این نوع کافران را، بما عملوا، به آنچه که عمل کردند، نتیجه عمل کردشان را بهشون خبر میدهیم. ولنذیقنهم من عذاب غلیظ، همانا ما حتما میچشانیم اونها را از عذاب سخت، از عذاب بسیار سخت و مشکل. باز هم ادامه زجر، ادامه سرزنش و توبیخ نسبت به همین نوع انسان ها. و اذا انعمنا علی الانسان اعرض و نأى بجانبه، الله می فرماید هرگاه ما انعام میکنیم بر انسان، بازم بنویسید کافر، انسان کافر مراد است. اعرض، این انسان اعراض میکند، روی گردانی میکند، عن شکر بنویس. از چی اعراض میکند؟ از شکر. و نأى بجانبه، بر میگرداند پهلویش را. این هم کنایه از همون چی است؟ اعراض و روگردانی و پشت دادن. و اذا مسه الشر، اما اگر همین انسان بهش شری برسد، بهش مصیبتی برسد، مثل فرعون غرق بشه، فذو دعاء عریض، دارای دعای عریض است، دعای طولانی دارد و اون وقت خجالت نمی کشد، از خدا می خواهد. ما مسلمان ها هم متاسفانه این گونه هستیم. در باب ایمان و کفر عرض نمی کنم، در باب طاعت و معصیت، تا زمانی که مشکل نداریم غافل هستیم، تا زمانی که وضعمان خوبه، همه چیز رو به راه هست، ما کمتر متوجه الله میشیم. اما وقتی که سختی ها میاد، ورشکستگی میاد، زندان میاد، چک ها میاد، مصائب دیگه میاد، فذو دعاء عریض، دعای طولانی. گرچه برای مؤمن غنیمته، اینم غنیمته. گاهی خداوند بعضی بندگان را می آزماید تا به طرف خود متوجه بکنه. اینکه انسان اگر برایش مشکلی پیش آمد و به سوی خدا متوجه شد، علامت خوبیه. ولی کاش این انسان در حالت یسر و عسر، در حالت خوشی و ناخوشی، در حالت دارایی و ناداری،
در همه حالتها دعای عریض داشته باشد. اونجا دعای شکر، اینجا دعای حل مشکل. لذا الله می فرماید و اذا مسه الشر، وقتی که به این انسان شر و مشکلی پیش میاد، فذو دعاء عریض، دارای دعای عریض و طولانی میشه. قل ارأیتم ان کان من عند الله ثم کفرتم به. در پایان سوره الله عزوجل نصیحت‌های مشفقانه یا خطاب ناصحانه می فرماید. ای پیامبر به این مخاطبان بگو، به کسانی که در مقابل شما هستن بگو ارأیتم ان کان من عند الله، شما به من بگید، به من خبر بدهید، اگر این قرآن از جانب خدا باشد یا پیامبر مبعوث خدا باشد، فرستاده خدا باشد، ثم کفرتم بهی، حقیقتا از خدا باشد، از طرف خدا باشد که هست، بعد از اون شما کفر کنید، شما ناسپاسی بکنید، شما او را رد کنید. جواب اینجا مقدره. افلا یضرکم ذالک، این انکار شما، این کفر شما برای شما ضرر ندارد؟ پس بترسید از نافرمانی، بترسید از انکار و کفر. من اضل ممن هو فی شقاق بعید. الله می فرماید چه کسی گمراه تر است از اون انسانی که در مخالفت بدور از واقعیت است. شقاق مخالفت و عناد را هم میگویند، مخالفت را هم میگویند، عناد را هم میگویند، ضد را هم میگویند. وقتی به معنی عناد باشه معنیش میشه چه کسی گمراه تر از اون انسانی که در عناد بعید یعنی عظیم هست، از اول تا آخر زندگیش بر ضد و عناد است. از این انسان بدبختر کیه، گمراهتر کیه؟ سنوریهم آیاتنا، بازم الله عزوجل تخویف دنیوی بیان می فرماید و این تخویف دنیوی هم از پیشگویی هم است. ببینید این نوع آیات که در سوره های مکی هستند واقعا جالب هستند. این آیات نوید دهنده هستند برای مؤمنین. آیا کسی در اون شرایطی که مؤمنین تحت شکنجه بودند و پناهگاهی نداشتند که برن سرشون را پناه بکنند، نوید و مژده برای اونها با عقل همخوانی داشت؟ هرگز. خداوند میفرماید که عن قریب ما آیات خودمون را به اینها نشان میدیم، یعنی ما شما مسلمانان را پیشرفت میدیم، ترقی میدیم، فتوحات میدیم، موفقیت میدیم. کجا؟ ما چی داریم که موفق بشیم؟ لذا الله می فرماید سنوریهم آیاتنا فی الآفاق، ان قریب ما نشان می دهیم آیاتمون را در آفاق. آفاق یعنی اطراف مکه، فتوحات اطراف عرب یا اطراف مکه. و فی انفسهم، و همچنین آیات خودمون را در وجود خودشون نشان میدیم، یعنی خودشون را گرفتار میکنیم، به دست شما میکشیم، اسیر و ذلیل میکنیم. اشاره به معرکه بدر است. ببین سوره نازل شده در مکه، هنوز هیچ هجرتی اتفاق نیفتاده. یک پیامبری که امی هست این پیشگویی را و این آینده نگری را دارد. پس این دلیل است که داره از غیب سخن میگوید. عالم الغیب با او در ارتباط است، اون ذاتی که همه چیز را میداند. لذا الله می فرماید ما نشان میدهیم آیات خودمان را به این مشرکان مکه، فی الآفاق در اطراف و اکناف، و فی انفسهم و همچنین در وجود خودشان، حتی یتبین لهم انه الحق، حتی که واضح بشه برای اونها که واقعا این حق، این پیامبر، این قرآن، این کتاب، این دین و آیین بر حق است. اولم یکفی بربک
انه علی کل شیء شهید. خداوند بعد از دلائل دیگر که همه دلائل دلیل بودند، زمین و آسمان دلیل بود، شب و روز و ماه و خورشید دلیل بودند، آبادانی زمین دلیل بود، سرسبزی و شادابی زمین. اما اینجا یک دلیل دیگه ذکر می فرماید و یک شاهد دیگر و اون خود خدای عزوجل است. الله می فرماید اولم یکف بربک انه علی کل شیء شهید. آیا کافی نیست؟ این بربک دو تا ترکیب داره، دو تا ترکیب که داشته باشه دو تا تفسیر میشه. اول اینکه با زائده هست، اولم یکف بربک یعنی اولم یکف ربک، آیا رب تو کافی نیست تو را؟ از چه جهت؟ از این جهت که انه علی کل شیء شهید، رب بر هر چیز گواه است، هر چیز را میداند، همین برایت کافیه. دوم بربک با به معنی فی هست، مضاف هم مقدره. اولم یکف بربک ای فی توحید ربک، آیا در توحید خدا و یگانگی خدا همین اندازه کافی نیست که انه علی کل شیء شهید، خداوند بر هر چیز حاضر ناظر گواه است، بقیه خدایان باطل هیچی نمیدونن، برای هیچی گواه نیستند. آیا این کافی نیست از نظر دلیل توحید؟ الا انهم فی مریة من لقاء ربهم، بازم تخویف دنیوی، اینا با این دلائل متوجه نمیشند، با این دلائل ایمان نمی آورند. کی ایمان می آورند؟ الله می فرماید که خبردار، آگاه باش، آنان در شک هستند از ملاقات ربت. درباره ملاقات پروردگار چی دارند؟ شک دارند. وقتی که ملاقات پروردگار بشه دیگه عذاب اونهاست، اونها تو این شک دارند. الا انه بكل شیء محیط، آگاه باش، متنبه باش، خبردار، انه بكل شیء محیط، اون پروردگار هر چیز را احاطه کرده، همه چیز در احاطه او هست و از پروردگار هیچ چیزی غایب نمیشه. خب این سوره مبارکه حامیم از سجده بود یا سوره فصلت، دومین حامیم از حوامیم سبع، و میرسیم به سوره شورا، سومین حامیم هست. و عرض کردم موضوع همه حوامیم یک چیز است، فدعوا الله مخلصین له الدین. اما در هر یکی از این حوامیم به یکی از شبهات و به یکی از اشکالات جواب داده میشه. اونجا خدای عزوجل فرمود فقط خدا را فریاد بزنید، کسی دیگر را در حاجات و در نیازهای خودتون نطلبید. خب در سوره حامیم سجده این اشکال آمد که ما گاهی تو خواب میبینیم بزرگانی را که میگویند ما را در حاجات بخواهید، برای ما نظر و نیاز بدید، برای ما گوسفند بکشید. خداوند فرمود اینا بزرگان نیستند، اینا شیاطینند. و قیضنا لهم قرنا، اون قرینه که شیطانی هست، قال قرینه ربنا ما اطغیته، اون قرینی که روز قیامت میگه خدایا من گمراهش نکردم، خودش گمراه بود. این همون قرینه، این همون همراه شیطانیه که سعی میکنه شما را بیراه بکنه. گاهی در بیداری به شکل بزرگی میاد، گاهی در خواب میاد، گاهی نوری میبینی، گاهی صدایی میشنوی. لذا شما از این نوع حرکات و از این نوع خوابها متأثر نشوید. شما هر چیز را با معیار قرآن بسنجید، ببینید مطابق قرآن هست یا نیست. اگر کسی میگه فلان را در حاجات بطلب، قرآن میگه نطلب. شما از قرآن حرف شنوی داشته باش.
خب این اشکال جواب داده شد. یه اشکال دیگری هست که در سوره شورا مطرح میشه. اون اشکال و شبهه این هست که در بسیاری از کتابهای سابقه، کتابهای آسمانی، عباراتی ما داریم و عباراتی وجود دارد که وقتی که اونها را میخوانیم از خوندن اونها معلوم میشه که اجازه نداء غیر الله و اجازه فریاد زدن غیر الله برای ما هست. ما میتونیم بگیم یا فلان من کمک کن، یا فلان ادرکنی. از بسیاری از عبارات کتاب ها معلوم میشه که اجازه داریم. خدای عزوجل در این سوره بیان میفرماید این اشکال را به دو صورت جواب میده. یکی این که كذلك یوحی الیک و الی الذین من قبلک، در همون ابتدا الله میفرماید وحی که از طرف خدا می آمده بین شما و بین بقیه انبیا، بین کتاب شما و بین بقیه کتب هیچ تفاوتی نبوده. در همه این کتاب ها الله عزوجل یک مطلب فرستاده و اون مطلب توحید بوده، چیزی دیگه نبوده. و اگر مطلبی خلاف این در کتاب وجود داشته باشد که از اون مطلب عرض کنم که تایید شرک بشه، از اون مطلب چیه؟ تایید این نکته دوم هست. اون وقت بدانید که این تحریف ملا هست، این دستسازی ملا هست. علماء سو و احبار و رهبانی که تحریف کردند توحیدی که تعلیمات انبیا بود، اون توحید را دستکاری کردند، اون را طبق هوای نفس خودشون در آوردند. بنابراین عزیزان امروز هم هر چی که تو کتاب ها هست، کتاب را کسی امثال من نوشته که هزاران خطا و اشتباه دارم، لذا امکان داره کتاب بر اساس هوای نفس نوشته شده، امکان داره کتاب بر اساس سوء فهم نوشته شده، امکان داره کتاب بر اساس عرض کنم که یک شرایط دیگری نوشته شده. لذا هرچی که تو کتاب ها هست عقیده ما نیست، برای ما معیار نیست. هرچی که در قرآن است برای ما معیار است. مثلا ما بگیم تو تحفه النساء اینطور نوشته، خود نوشته باشد، یک عالمی نوشته، بنده خدا چه برداشتی از قرآن داشته، چقدر نسبت به قرآن و سنت مطالعه داشته. بنابراین کتاب، اینها که کتابای آسمانی بودند که خدا جواب میده، خداوند جواب میده که علماء سو، ملاهایی که دین را بر اساس هوای نفس در آوردند اونجا را تغییر دادند. لذا شما باید تابع کتاب الله باشید، قرآن باشید. لذا الله می فرماید این ربط بین این سوره و سوره های گذشته بود، اما خلاصه سوره را عرض نکردم که اینجا خدای تعالی دو تا مدعا مطرح می فرماید. اول اینکه به سوی تمام انبیا همین وحی بوده که عالم الغیب و کارساز فقط الله هست، لذا فقط الله را بخوانید. وحی که به سوی شما و همه انبیا بوده همین یک چیز است. دو، ادعای دوم اینه که این تعلیم متفق علیه همه انبیا هست و اون چی که غیر از این به سوی انبیا نسبت داده بشه اون تحریف و عملکرد علماء باغی و گمراه هست. لذا شما این تحریفات را کنار بگذارید، به این تحریفات توجه نکنید. خیلی از ملاها بودند که حتی بر علیه انبیا چیزهایی گفتند. ملاهای یهود درباره سیدنا سلیمان حتی گفتند که سلیمان
پیامبر بوده ولی پادشاهی خودش را به وسیله جادو و جادوگری میکرده. الله عزوجل از پیغمبر خودش در قرآن دفاع کرد که و ما کفر سلیمان، سلیمان هیچ وقت جادو و کفر نکرد. پس هر چی که نسبت داده میشه به انبیاء گذشته، این نسبت های ناروا را علماء گمراه، دین فروش، باغی، اینها را چی کردند؟ ایجاد کردند، درست کردند. شما بر مسیر قرآن که قرآن را الله وعده داده که تحریف نمیشه، محفوظ میماند، بر مسیر قرآن استوار باشید، نه این کتاب و اون کتاب، ولو اینکه کتابی از کتابهای آسمانی باشد. لذا الله عزوجل مدعای اول را مطرح می فرماید كذلك یوحی الیک و الی الذین من قبلک. حامیم عین سین قاف از مقطعات است، الله اعلم بمراده. همچنین خداوند كذلك یوحی الیک، همواره وحی می کرده به سوی تو و به سوی کسانی که قبل از شما بودند. معنیش چیه؟ می فرماید که این کذالک اولا متعلق به هیچ جمله نیست. علامه آلوسی نوشته کلام مستعنف وارد. این کلام مستعنفی است، از ابتدا آغاز شده و این کلام وارد شده لتحقیق ان مضمون السوره. این مطلب را خدا در اینجا میخواد ثابت بکنه که موضوع این سوره یا موضوع حوامیم موافق لما فی تضاعیف الکتب المنزله، موافق و هماهنگ است با آنچه که در لابلای کتابهای منزله و سابقه بوده، علی سایر الرسل المتقدمین، اون چی که بر همه انبیاء گذشته نازل شده، فی الدعوت الى التوحید والارشاد الى الحق، که موضوع همه دعوت به سوی توحید و ارشاد الى الحق بوده. در هیچ یکی جواز غیر الله پرستی، جواز از غیر خدا خواستن نبوده. لذا الله می فرماید کذالک یوحی الیک، همچنین الله وحی می کند به سوی تو، وحی می کرده، و الی الذین من قبلک، و همچنین به سوی کسانی که قبل از شما بودند. کی وحی می کرده؟ یوحی فعل است، الله العزیز الحکیم فاعل یوحی هست. وحی می کند الله، آن ذاتی که العزیز غالب است، هر چی که بخواهد انجام میده. اما الحکیم هیچ فعلش، هیچ عملش، هیچ حرکتش خالی از حکمت نیست. له ما فی السماوات و ما فی الارض، دلیل بر قدرت اون ذات، خبر مقدم مفید حصر. له ما فی السماوات و ما فی الارض، فقط و فقط برای اون ذات از تمام قدرت ها، تمام تصرفات و اختیاراتی که در آسمان ها هست و آنچه که در زمین هست. و هو العلی العظیم، اون ذات از بس که بزرگ است علی و عظیم هست. علی برتر از هر چیز، عظیم بزرگتر از هر چیز. عظمتش به قدری هست، این تشریح عظمت. خدای عزوجل همه چیز را کنترل کرده و الا عظمت الله عزوجل به قدری هست، به اندازه‌ای هست که می طلبت همه زمین و آسمان متلاشی بشه و تکه تکه بشه. اما الله اینها را کنترل کرده. تکاد السماوات یتفطرن من فوقهن، این تشریح عظمت است. نزدیک است که آسمان ها شکافته بشه، پاره پاره بشه از بالا، یعنی آسمان هایی که بالا هستند. یتفطرن من فوقهن، چرا میخواد پاره بشه؟ قرطبی نوشته یشققن من عظمت الله و جلاله،
از بس که عظمت الهی زیاد هست، جلال خدا بزرگ هست و زیاد هست، آسمان میخواد تکه پاره بشه. والملائکة یسبحون بحمد ربهم. اما ملائکه‌ای که شاهد بعضی از اون عظمت ها هستند، اونها یک گوشه شب و روز تسبیح، تحمید، سبحان الله، الحمد لله، الله اکبر. والملائکة یسبحون بحمد ربهم. و ملائکه تسبیح میگویند، تسبیحی که توأم و همراه با حمد رب هست. و یستغفرون لمن فی الارض. و همچنین ملائکه مغفرت می طلبند برای کسانی که در زمین هستند. آیا ملائکه برای همه اهل زمین مغفرت میخواند؟ برای کافر و مسلمان؟ نه خیر. القرآن یفسر بعضه بعضا. قرآن خودش را تفسیر میکند. در آیات دیگه داریم که ملائکه چطور دعا میکنند. در سوره مومن شما خواندید، میگن خدایا فاغفر للذین تابوا واتبعوا سبیلک. بار الها ببخش کسانی را که تابو، توبه میکنند از شرک، توبه میکنند از شرک. واتبعوا سبیلک، آنهایی که پیرو راهت هستند. پس اگر مؤمن پایبند و متعهد باشد، بدوند که ملک برایش دعا میکنه و دعای ملک در حق مؤمن انشاءالله رد نمیشه، قبول میشه. چرا؟ چون خداوند این دعا را نقل کرده برای من و شما. خداوند وقتی که این دعا را نقل میکند علامت چیه؟ قبولیت دعاست. خدا این دعا را قبول کرده. پس به شرطی که من و شما مؤمن باشیم و تابع. تابو واتبعوا سبیلک. تابو عن الشرک ای آمنو، واتبعوا سبیلک پیرو راه خدا، پیرو قرآن، پیرو سنت. لذا یستغفرون لمن فی الارض. مغفرت می طلبند برای اهل زمین، مراد مؤمنین است. از اینجا معلوم میشه که صاحبان اصلی زمین کی هستند؟ مؤمنین. مستحقین اصلی زمین و سکونت در زمین اهل ایمانند. ان الارض یرثها عبادی الصالحون که یک تفسیر شبینه. الا ان الله هو الغفور الرحیم. این اشاره به اجابت است. مؤمن، ملک و فرشته برای شما، برای من و تو دعا میکند. خدا هم داره اشاره میکنه الا، با خبر باش، آگاه باش که در مقابل این دعا عکس العمل رب چیه؟ ان الله هو الغفور الرحیم. خداوند بخشاینده هست، خداوند مهربان است. به صفت غفور و صفت رحیم می طلبد که این دعا 100% مورد اجابته. والذین اتخذوا من دونه اولیاء الله حفیظ علیهم وما انت علیهم بوکیل. اینجا خدای تعالی زجر و توبیخ همراه با تخویف و تهدید برای مشرکین بیان می‌فرماید. والذین اتخذوا من دونه اولیاء. با وجود این همه دلایل باز هم ما حاجات خودمون را از غیر خدا بخواهیم؟ باز هم غیر خدا را ما حامی و پشتیبان خودمون بدانیم؟ متاسفانه گاهی رسم غلطی که هست همونطور بر زبانها میماند، ولو اینکه در عرض کنم عقاید نباشد. گاهی مردم همدیگر را که دعای خیر میکنند، به جای اینکه بگن الله حافظت باشه، الله همراهت باشه، خدا به همراهت باشه، میگن که پیر پشت و پناهت باشه، یا پیغمبر یا امام، در حالی که الله اولیاء
والذین اتخذوا من دونی اولیاء همینه که خدا را حامی نمیداند، غیر خدا را حامی میداند، خدا را پشت و پناهش نمیداند، غیر خدا را. فقط این مشرک مکه، قریش مکه نیست، من و شما هم هستیم اگر دقت نکنیم. لذا الله می فرماید والذین اتخذوا من دونه اولیاء، آنهایی که گرفتند غیر از خدا دیگران را حامی. بار بار خدمت شما عرض کردم ولی به معنی چی هست؟ دوست نیست. ولی به معنی حامی است. و الا غیر خدا را اگر ما با غیر خدا دوستی بکنیم اشکال نداره، هر یکی را به حدش. ما رسول الله را هم دوست داریم، پیامبر و محسن عظیم ماست. ما صحابه رسول الله را دوست داریم، محسنان ما هستند، دین و ایمان را به ما رسوندن. ما اساتیدمون را دوست داریم، اولیاء را دوست داریم، مرشدهای خودمون را دوست داریم، راهنمایان و دعوتگران دینی را دوست داریم، برادران خودمون را دوست داریم، رفقای خودمون را دوست داریم. پس این به معنی این دوستی نیست، این به معنی حمایت و کارسازی است. از آیه شریفه ما لکم من دون الله من ولی ولا نصیر، از اینجا گرفتیم که بغیر از الله هیچ ولی برای شما نیست. ولی یعنی حامی، ولا نصیر قرینه هست، هیچ کسی که یاور شما باشد، ناصر شما باشد. پس ولی هم به همین معنی هست، یاور است، ناصر است. پس کسانی که غیر از خدا دیگران را یار و یاور گرفتند، دیگران را حامی و ناصر گرفتند، الله حفیظ علیهم، این تخویف است. خداوند اعمال اونها را حفظ می کند. حفیظ علیهم به چه معنا؟ علا آمده، علا به معنای ضرر میاد یا نمیاد؟ الله حفیظ علیهم معنیش اینه که الله اعمال قبیحانه اونها را حفظ می کند، دستور میده که این اعمال چی بشن؟ نوشته بشن، ثبت بشند. اما رسول الله صلی الله علیه و سلم کلام الهی را در این بین رسونده، وظیفه خودش را انجام داده. وقتی که اونها ایمان نمی آورن پیغمبر ضامن نیست. و ما انت علیهم بوکیل، شما ضامن نیستید. یا اینکه وکیل به معنی کارسازم در قرآن جای متعدد می آید، نفی مختار کل است. یعنی ای پیغمبر شما هم نمیتونی برایشون کاری بکنی. وقتی اونها ایمان نمی آورند خدای عزوجل اعمال قبیحانه و مشرکانه اونها را ثبت و ضبط می کند، حفظ می کند، به موقع به کیفر اعمالشان می رساند. صدق الله مولانا العظیم. الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على سيدنا سيد الأنبياء وخاتم النبيين وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم اصلح ذات بيننا وألف بين قلوبنا واهدنا سبل السلام، واهدنا سبل السلام، واهدنا سبل السلام، وجنبنا الفواحش ما ظهر منها وما بطن. اللهم إنا نسألك البر والتقوى ومن العمل ما ترضى. پروردگارا اله العالمین ما را هدایت بفرما، به ما ایمان و تقوای کامل نصیب بفرما، دین کامل نصیب بفرما. صفاتی که در این آیات هست، سعی صدر، دعوتگر با اخلاق و صفات حمیده و صفات زیبایی که برای بندگانت میپسندی، به ما عنایت بفرما. پروردگارا ربا ما را از صفات رذیله، از صفاتی که نمیپسندی حفاظت بفرما. دین و دنیای ما را اصلاح بفرما، دنیا و آخرت ما را آباد بگردان. مشکلات ما را حل بفرما، مشکلات مسلمانان را حل بفرما، مشکلات مظلومان را حل بفرما. پروردگارا ربا گذشتگان را غریق رحمت بفرما، مریضان را عافیت عنایت بفرما،
بی اولادان را اولاد نصیب بفرما. کسانی که اولاد دارند اولاد را صالح و نیک بگردان. اله العالمین پروردگارا ما را بر مسیر حق، بر مسیر ایمان، بر مسیر تقوا، بر مسیر قرآن گامزن بفرما. از ما راضی و خوشنود باش ربا، و همیشه ما را در راه رضایت استقامت نصیب بفرما، بر راه توحید و تقوا استقامت نصیب بفرما، و ما را از هر کجی و کجروی و الحاد و کج فهمی پروردگار حفاظت بفرما. به ما اعتدال نصیب بفرما، به ما راه میانه را نصیب بفرما، اون راهی که موجب رضای تو هست به ما عنایت بفرما. ما را هدایت بده و سبب هدایت عالم بگردان. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. آمين برحمتك يا رب. نداء الحق صوت قد شجاني وبلغني الحقيقة والأماني، وكان لي السبيل إلى المعالي، ونورا للهداية والبيان.